سلام دوستان، امروز میخوایم با هم دیگه گز آردی درست کنیم. مواد اولیه‌اش 150 گرم شکر، 180 گرم گلوکوز، 2 عدد سفیده تخم مرغ، 1/8 پیمانه گلاب و 1/4 پیمانه آب هستش و 100 گرم مغز دلخواه. میتونید از مغز گردو، پسته یا بادوم استفاده کنید. شکر و آب و گلاب رو روی حرارت خیلی ملایم میذاریم، همطور هم میزنیم تا اینکه شکر آب بشه. بعد از اینکه کاملا شکر آب شد، حالا نوبت گلوکوزه که اضافه کنیم به موادمون. حالا گلوکوز رو اضافه میکنیم و روی همون حرارت قبلی گلوکوزمون هم میزنیم با مواد تا کاملا مواد یک دست بشه و اینقدر هم میزنیم رو همون حرارت تا اینکه یه موادی مثل آب نبات کشدار به ما بده. رنگ موادمون تقریبا عوض میشه، به یه غلظت خاصی میرسه مواد و بعد میتونید که یک کوچولو از اون رو روی انگشتتون امتحان کنید که ببینید کش میاد یا نه. هر وقت کش اومد دیگه میتونید زیرش رو خاموش کنید و برید سراغ مرحله بعدی. 2 تا سفیده تخم مرغ که داشتیم با همزن برقی حسابی میزنیمش تا اینکه پف کنه و از ظرفمون بر نگرده. حالا اگه همزن برقی نداشتید میتونید از چنگال یا همزنهای دستی استفاده کنید که کمی بیشتر طول میکشه ولی خب میشه این کار رو انجام داد. بعد از موادی که داشتیم، موادی که گلوکوز و شکر بود، به اندازه 2 قاشق غذاخوری اضافه میکنیم به تخم مرغمون و دوباره شروع میکنیم به هم زدن تا یه مواد یک دستی رو به ما بده. بعد دوباره حالا قاب لبمون رو برمیگردونیم روی حرارت خیلی ملایم و مخلوط تخم مرغ و گلوکوز رو اضافه میکنیم بهش و همینطور شروع میکنیم به هم زدن. گاهی اوقات این پروسه هم زدن ممکنه تا 1 ساعت طول بکشه، چون باید مواد یک جوری حالت کشدار پیدا کنه که هم زدن سخت بشه. اون زمانی که هم زدن سخت بشه شما میتونید مغز مورد نظرتون رو بهش اضافه کنید. همونطور که توی تصویر میبینید الان کم کم موادمون داره سفت میشه. یادتون باشه حرارت خیلی باید ملایم باشه، در غیر این صورت ته ظرف میچسبه و بوی سوختگی میگیره به خودش. همینطور که هم میزنید، وقتی که احساس کردید که دیگه سخت داره هم میخوره، مغزتون رو اضافه کنید بهش و به صورت کشدار دارید میبینید که همچنین تو تصویر که موادمون بعد کشدار پیدا کرده. بعد دیگه الان وقتی که کامل هم زدید و مغزتون یک دست مخلوط شد با مواد، میتونیم از مواد به صورت قاشقی برداریم و توی ظرفی که آرد رو سطحش پاشیدیم موادمون رو بریزیم و با دست شکل بدیم. دوستان عزیز، همونطور که توی ویدیو دیدید من به صورت قاشقی مواد رو ریختم روی سطح آرد و روشم همینطور آرد پاشیدم و با دست شکل دادم. شما میتونید همه مواد رو یه جا توی ظرف مورد نظرتون بریزید، فقط حواستون باشه که قبل از اینکه مواد رو توی ظرف بریزید زیر سطح ظرف رو پر از آرد بکنید، مواد رو بریزید توی ظرف مورد نظرتون و دوباره روی مواد رو پر از آرد بکنید. در ظرف رو ببندید و برای 2 ساعت بذارید توی یخچال و بعد میتونید که ازش استفاده کنید. من الان این گزا رو که همینطور با دست شکل دادم میذارم توی یه دونه ظرف دربسته و واسه 2 ساعت میذارم توی یخچال تا یه خورده خودش رو بگیره.
دوستان عزیز، امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. منتظر ویدیوهای بعدی من باشید. اگر درخواستی یا سوالی دارید میتونید برام زیر همین ویدیو کامنت بذارید. تا ویدیوهای بعدی مواظب خودتون باشید.